سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم آموزش این شیرینی نارگیلی خوشمزه رو ببینیم. یه شیرینی فوق‌العاده خوشمزه و خوشرنگ و خوش‌عطر. مواد لازم: شکر 250 گرم که اگه بدون ترازو میخواین اندازه گیری کنین معادل 1 لیوان دسته‌دار فرانسوی پر و حدوداً 1/6 لیوانه که مقدارش تو تصویر دقیقاً مشخصه. همچنین نیاز داریم به 125 گرم پودر نارگیل چرب که اینم معادل 1.5 لیوانه. اگه دقیق تر بخوام بگم این یه مقدار حدوداً نیم سانت بالاتر از نصف لیوانه. نیاز داریم به 125 گرم سفیده تخم مرغ همدمای محیط که اینم برابر با حدوداً نیم سانت بیشتر از نصف لیوان که با توجه به اندازه تخم مرغی که من استفاده کردم و نسبتاً بزرگ بود معادل سفیده 3.5 عدد تخم مرغه. روغن مایع 75 گرم یا حدود 1/3 لیوان، نصف قاشق چایخوری آب لیمو و 1/4 قاشق چایخوری وانیل که میتونید به جای وانیل از پودر هل هم استفاده کنید. دوستای عزیزم، همونطور که تو ویدیو شیرینی پنجره‌ای و شیرینی نخودچی گفتم بهتره برای اندازه‌گیری مواد مورد نیاز شیرینی از ترازو استفاده کنید تا نتیجه بهتری بگیریم. من مواد رو داخل لیوانم ریختم تا کسانی که ترازو ندارن هم بتونن از دستور استفاده کنن. فقط حواستون باشه که مواد رو به صورت فشرده اندازه گیری نکنین و مواد رو کم کم بریزین داخل لیوان. خب برای شروع داخل یه ظرف شکر رو میریزیم. بهتره که برای درست کردن این شیرینی از شکر دونه ریز استفاده کنیم. اما چون من شکر دونه ریز نداشتم و دونه های شکرم خیلی درشت بود، ریختم داخل آسیاب و حدود 3-4 ثانیه آسیاب کردم تا ریزتر شه. حالا بهش پودر نارگیل چرب رو اضافه میکنم. برای درست کردن شیرینی نارگیلی باید از پودر نارگیل چرب استفاده کنی که میتونید این پودر نارگیل رو از لوازم قنادی تهیه کنید. این پودر نارگیل یه مقدار چرب تره که اگه دست بهش بزنی متوجه تفاوتش میشین. همچنین رنگ نسبتاً کرم داره و سنگین تر از پودر نارگیل ساده کم چربه. خب حالا مخلوط میکنم. حالا 2/3 روغن مایع رو به مخلوطم اضافه میکنم و 1/3 رو نگه میدارم. اگه بیشتر از نصفش رو اضافه کنین و یه مقدار رو نگه دارین کافیه. نیازی به اندازه گیری دقیق نداره. سفیده تخم مرغم مثل روغن مایع 2/3 یا بیشتر از نصفش رو اضافه میکنم و بقیه رو نگه میدارم. حالا مواد رو خوب با هم مخلوط میکنم. خب من مواد رو خوب مخلوط کردم. اگه دقت کنی یه حالت سفت و نامنسجم داره. حالا این مواد رو دوبار از چرخ گوش رد میکنم تا دونه های نارگیل و شکر ریزتر شه و موادم منسجم‌تر، چسبنده‌تر و یک دست‌تر شه. اگه چرخ گوش نداری میتونی این کار رو با غذاسازم انجام بدی. فقط برای اینکه پودر نارگیل بیش از حد له نشه بهتره اول مخلوط پودر نارگیل و شکر رو 10-15 ثانیه تو غذاساز بریزین و بعد اینکه نارگیل و شکر کمی ریزتر شد مثل من 2/3 سفیده و 2/3 روغن مایع رو اضافه کنین و 10 ثانیه دیگه مخلوط کنین و بعد دورگیری کنین و 10-15 ثانیه دیگه هم بزنین تا مواد چسبنده‌تر و منسجم‌تر شه. اگه غذاسازم ندارین میتونین پودر نارگیل رو کمی آسیاب کنین تا ریزتر شه و بعد مثل مرحله قبلی مواد رو به پودر نارگیل اضافه کنین و مخلوطش کنین. فقط حواستون باشه که بیش از حد نارگیل رو آسیاب نکنین تا له نشه. خب من موادم رو دوبار از چرخ گوش رد کردم و ببینیم به چه حالتی در اومده. یک دسته شد و از حالت سفتی در اومده، اما دونه های شکر داخل موادم کاملا مشخصه.
حالا مخلوط موادم رو میریزم داخل یه قابلمه کوچیک یا شیرجوشی که دیوار و کفه ضخیمی داره. ظرف رو میذاریم رو حرارت خیلی کم و مواد رو داغ میزنیم، یعنی مدام هم میزنیم تا زمانی که موادمون گرم شه. ببینی الان مواد کمی سفت و هم زدنش سخته، اما کم کم شکر شروع به ذوب شدن میکنه و موادمون شلتر میشه و خیلی راحت تر میتونی همش بزنی. پس تا زمانی که مواد گرم شه مدام همش بزنید تا سفیده نبنده. میتونید دمای مواد رو با انگشتتون هم چک کنین و ببینین که کاملا گرم شده یا نه. با حرارت ملایم این کار حدود 5 یا 7 دقیقه یا نهایتاً 10 دقیقه طول میکشه. خب ببینی الان شکر کم کم داره آب میشه و مواد شلتر شد و راحت تر میتونیم همش بزنیم. شاید مایه شیرینی شما یه مقدار سفت‌تر یا شلتر از این باشه چون کیفیت شکرها با هم متفاوته. الان موادم گرم شد و دیگه بیشتر از این نمیذارم رو حرارت بمونه. ظرف رو از روی حرارت برمیدارم و سریع باقی مونده سفیده تخم مرغ رو بهش اضافه میکنم. و باقی مونده روغنم اضافه میکنم و سریع یه مقدار هم میزنم که سفیده نبنده چون موادمون گرمه. آب لیمو و وانیل هم اضافه میکنم. و یه مقدار هم میزنم و دوباره مواد رو میزنم رو حرارت. خب الان مایه شیرینیمون شلتر شده چون بهش روغن و سفیده رو اضافه کردیم. حالا رو حرارت خیلی کم دوباره داغ میزنیم و مدام هم میزنیم تا موادمون داغ شه و باقی مونده شکر حل شه. باید دمای مایه شیرینیمون توی این مرحله به حدی داغ شه که بتونین انگشتتون چند ثانیه داخلش نگه دارین و داغی مواد رو کاملا احساس کنین اما انگشتتون نسوزه. حواستون باشه که به هیچ عنوان اجازه ندین که موادتون غل بزنه و بجوشه. خب ببینیم بعد حدوداً 10 دقیقه مواد از اون حالت شل آبکی خارج شده و غلیظ‌تر شده و جمع میشه. الان مواد کاملا داغ شده اما نمیجوشه. میتونین دماشو با انگشتتون چک کنین. خب من مواد رو از روی حرارت برمیدارم و میریزمش داخل یک کاسه تا خنک شه. برای خنک شدن مواد از یخچال به هیچ عنوان استفاده نکنین چون باعث میشه که مواد شیرینیتون خشک شه. اجازه بدین که موادتون تو دمای محیط کاملا خنک شه. خنک شدن مواد حدوداً 1 الی 1.5 ساعت طول میکشه که البته بستگی به دمای محیط داره. بعد 1 یا 1.5 ساعت مواد رو هم بزنین و چک کنین و ببینین که کاملا سرد شده یا نه. و بعد اینکه مواد خنک شد فرو با دمای 175 درجه سانتیگراد روشن کنین تا گرم شه. خب من بعد 1.5 ساعت مایه شیرینیمو هم زدم و چک کردم. الان کاملا خنک شد و به دمای محیط رسیده. غلظت موادم هم بیشتر شد و سفت‌تر و غلیظ‌تر شده. ببینین غلظتش در چه حده؟ اگه غلظت مواد شما کمتر و شلتر بود میتونین بهش کمی آرد برنج اضافه کنین تا به این غلظت برسه. و اگه موادتون غلیظ‌تر و سفت‌تر بود میتونین نصف یه سفیده تخم مرغ رو بهش اضافه کنین و مخلوطش کنین تا به این غلظت برسه. من مواد رو به این شکل هم میزنم تا شما غلظتش رو ببینید دقیقاً در چه حده. خب حالا مواد رو میریزم داخل یک قیف. خب اینم از مایه شیرینیمون، نیازی به ماسوره هم نداریم. داخل سینی کاغذ روغنی بندازین و چرب نکنین کاغذ روغنی رو. سر قیف رو برش بزنین و دستتون رو به صورت عمودی ثابت بگیرین و از مواد به اندازه دلخواهتون داخل سینی با فاصله بریزین. چون سایز شیرینی‌ها بعد پخت بزرگتر میشه بهتره که این کار رو با فاصله انجام بدین.
میتونید از مقداری آب سرد یا روغن استفاده کنین و قسمت نوک شیرینی که برآمده است رو با دست صافش کنین. برای تزیین هم از پودر پسته و خلال پسته استفاده میکنیم. اگه دوست دارین که روی شیرینیاتون بیشتر ترک بخوره، میتونید مقداری پودر قندلک کنین. خب حالا سینی رو میذارم طبقه وسط فری که گرم شده تا با دمای 170 درجه سانتیگراد به مدت 15 الی 20 دقیقه بپزه که این زمان بستگی به فرتون داره. بعد اینکه دور شیرینی‌ها طلایی شد یعنی حاضره. برای خوش رنگ‌تر شدن شیرینی‌ها میتونید بعد پخت گریل بالا رو روشن کنید تا شیرینی‌ها خوش رنگ‌تر شن. اگه دقت کنین میبینید شیرینی‌هایی که روشون پودر قندلک کردیم بیشتر ترک خوردن. البته بدون پودر قندم خوب ترک خورد و براق‌تر شده. بعد اینکه شیرینی از داغی افتادن و تا گرمن میتونید به راحتی از کاغذ روغنی جدا کنید. پس تا شیرینی‌ها داغه بهشون دست نزنید. اینم از ترک‌های بی‌نظیر و رنگ و برق شیرینی خوشمزه ما. و اینم از بافت شیرینیمون با یه رویه تورت و بافت داخلی نرم و خوشمزه. امیدوارم شما هم این شیرینی خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.